سالروز تولد غزال نایت با چهره جدیدش. غزال نایت در سالروز تولدش چی کرده است و متعجب شدن غزال نایت توسط رجارای شوهر اولش. ما در این ویدیو پیرامون این موضوعات خواهیم پرداخت، پس در ادامه با ما باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال ما هم آگاه شوید. غزال نایت یک تن از هنرمندان چهره دست و نامآشنای افغانستان است که نامش و صدایش در میان مردم افغانستان و حتی فارسی زبانان تاجیکستان هم از شهرت هنری خاصی برخوردار است. غزال نایت کارهای هنری خود را از سال 2006 به طور پنهانی در کابل آغاز کرد. در اصل غزال نایت از ولایت لغمان می باشد، اما بزرگ شده ولایت زیبای کابل است. غزال توانست در مدت بسیار کوتاه در میان مردم افغانستان جایگاه هنری خاصی پیدا کند. غزال با تمام خانواده‌اش در سال 2008 به کانادا مهاجرت کرد و در آنجا با سرودن چندین آهنگ دوگانه با قیس الفت چهره خود را به مردم افغانستان نشان داد. غزال نایت با رجارایش ازدواج کرده بود و ثمره ازدواجشان یک پسر می باشد که اکنون پسرش نزد غزال نایت می باشد، اما غزال بعد از رفتن به کانادا از شوهر خود جدا شده است، ولی تاکنون غزال نایت در هیچ رسانه‌ای بیان نکرده است و ازدواج کرده بود و شوهر داشته است. جدیداً سالروز تولد غزال نایت روز قبل بود و غزال نایت در سالروز تولدش چهره جدید خود را برای علاقمندانش نشان داد. غزال همیشه در تقلید با آریانا سعید بوده است و این بار چشمهای خود را مانند آریانا سعید جراحی کرده است. چهره جدید غزال نایت مورد حمایت بیشماری از مردم و طرفدارانش قرار گرفته است. ما هم سالروز تولد غزال نایت را از صمیم قلب تبریک گفته. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید، ویدیوهای ما را لایک نموده و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما آرزوی ماست. تا درودی دیگر، بدرود.